درس دوم، فضل خدا. فضل خدای را که تواند شمار کرد، یا کیست آنکه شکر یکی از هزار کرد. بحر آفرید و بر و درختان و آدمی، خورشید و ماه و انجم و لیل و نهار کرد. اجزای خاک مرده به تأثیر آفتاب، بستان میوه و چمن و لاله‌زار کرد. ابر آب داد بیخ درختان مرده را، شاخ برهنه پیرهن نوبهار کرد. توحیدگوی او نه بنی آدمند و بس، هر بلبلی که زمزمه بر شاخسار کرد. سعدی.